سلام خدمت همراهان همیشگی سازمان مهاجرتی پرشین مایگرنت. من یه ذره صبر میکنم که دوستان جوین بشن و امروز در خدمتتون خواهیم بود با یک لایو جذاب. سلام، خوش اومدیم. دوستان امروز یک لایوی خواهیم داشت با یکی از کلینت‌های عزیزمون خانم تناز و مواردی که می‌خوایم راجع بهش صحبت بکنیم در مورد تجربه زندگی و کار در استرالیا است. این کلینت عزیزمون تقریبا تازه وارد خاک استرالیا شدن که حالا دیتیل خودش رو خدمت شما میدن و در مورد مواردی که مربوط به کار کردن در استرالیا هست، شرایط زندگی در شهر سیدنی و ظرفیت های اسکیل فورکر. فقط دوستان یه تعیین به من بدید که صدا و تصویر خوبه که من خانم تناز رو دعوت بکنم و صحبتون رو شروع بکنیم. صدا و تصویر خوبه؟ دوستان لایو رو سیف میکنیم، ولی اگر که سوالی براتون پیش اومد، حالا یک کوئسشن باکسی تناز جان گذاشتن توی پیجشون که سعی میکنیم تا جایی که امکان داره به این سوالات پاسخ بدیم، ولی اگر همچنان سوالی براتون باقی مونده بود یا از من یا از خانم تناز توی دایرکت بپرسی، ما حتما پاسخ بخواهیم. توی دوره اسکیل مکس در مورد مسائل مرتبط با خرید بلیط و انتخاب پرواز و مواردی که توی فرودگاه حتی باید بهش دقت داشته باشید، مسائل مرتبط با اجاره خونه، افتتاح حساب بانکی، فعال کردن مدیکر، سنترلینک، ثبت نام فرزندان در مدرسه و مهمتر از همه اینا بحث کاریابی، قراره که یک صحبت مفصل و یک آموزش خیلی جامع داشته باشیم و نکاتی رو که بهتون آموزش میدیم در خصوص در واقع موارد مرتبط با رزومه نویسی و کاور لتر نویسی هستش. کامل و با یک اعتماد به نفس خیلی بالا وارد خاک استرالیا بشید و بتونید در کمترین زمان ممکن شغل مورد نظرتون رو پیدا بکنید و بتونید در واقع از همون ابتدا کار مد نظرتون رو پیدا بکنید و به درآمد برسید، که خب خیلی موضوع مهمی هم هستش. این دوره رو ما برای تمامی کلاینت‌ها داریم، یعنی اصلا در حال حاضر برای این دوره‌ای که می‌خوایم ثبت نام بکنیم فرقی نمی‌کنه که شما کلاینت شرکت ما هستید یا نه، توی این دوره می‌تونید ثبت نام بکنید و از این اطلاعات استفاده بکنید که خیلی خیلی میتونه مفید باشه براتون.
یه موضوع دیگه که میخوام براتون توضیح بدم بحث سال مالی جدید استرالیا است. همونطور که میدونید در ابتدای سال مالی مهاجرتی استرالیا هستیم، ایالت ها ظرفیت هاشون رو اعلام کردن و شما میتونید در واقع توی بحث ظرفیت هایی که الان توی سال مالی جدید وجود داره استفاده بکنید. ظرفیت ها در ساب کلاس های 190 و 490 هایی که افزایش خیلی خوب داشته و در قیاس با سال گذشته شرایط بهتره، هرچند که ویزای فدرال یعنی 189 کاهش داشته، ولی خب 190 و 490 هایی که بحث ایالتی هستش افزایش ظرفیت داشتیم و خیلی فرصت خوبی هستش که بتونید از این فرصت استفاده بکنید. و اگر که هنوز فرصتون رو شروع نکردید و در حال تصمیم گیری هستید، اینو بدونید که الان میتونه فرصت بسیار بسیار خوبی باشه. خب ما همچنان منتظر هستیم که خانم تناس بتونن جوین بشن. بله سلام خانم جزایر، وقتتون بخیر. حال شما خوبی؟ متشکرم، خسته نباشین. سلامت باشین. من یه چند دقیقه منتظر شما بودم قبل از اینکه شما جوین بشین، یه سری توضیحات رو دادم که حالا ادامهش رو با هم دیگه پیش میریم. خب احوال شما، همه چی خوبه؟ خیلی ممنون، آره خدا رو شکر خوبه، همه چی خوب پیش میره فعلا که در آره مشغول کنده. خواهش میکنم، ممنون از شما، خوشحالم که تو لایو با همیم، امیدوارم که لایو خوبی باشه، مفید باشه برای همه. سلامت باشین، قربان شما. خب خانم تنازی لطفی بکنین در خصوص تجربه همکاریتون با پرشن مایگرنت و کلن پروسه‌ای که برای گرفتن ویزا طی کردید رو یه توضیحی برای در واقع دوستان بدید و بعدش بریم سراغ ما بقیه ماجرا. درسته، ما در اصل قراردادمون رو با شرکت سال اسفند 99 بستیم و دقیقا همون تایم خوردیم به کرونا و اداره مهاجرت بسته بود و خب فرصت خوبی بر ما شد در واقع که بتونیم مدارکمون رو جمع بکنیم و مدارکمون رو که ارسال کردیم دیگه با ترجمه و اینجور داستانا بعد از اینکه سابمیت شد حدودا 3 ماه بعد اسسمنتمون رو گرفتیم، بعد دیگه نمره زبان رو که ارائه دادیم دوباره 3 ماه بعدش دعوتنامه‌مون اومد و اولش ما دعوتنامه 190 از ایالت جنوبی گرفتیم و روش اقدام کردیم و دقیقا دوباره اقدام که کردیم درست بعدش دوباره دعوتنامه 189 گرفتیم، در واقع دو تا دعوتنامه برامون صادر شد و اینکه خب دوباره ترجیح دادیم که 189 انتخاب بکنیم و روی 189 همون اقدام کردیم و بعد از اینکه سابمیت کردیم برای دعوتنامه درست 1 سال بعد ویزامون صادر شد و ویزا رو گرفتیم. خیلی عمالی، ولی خب یک کوچولو پروسه ما طولانی شد به خاطر اینکه تایم کرونا بود دیگه، خوردیم به تعطیلی اداره مهاجرت و این داستان، ولی خب فرصت خوبی بود، ما بیشتر رو زبانمون کار کردیم، بیشتر تایم گذاشتیم برای خوندن زبان. خیلی عمالی. و توی کد شغلی دیزل موتور مکانیک در بله. اقدام کردی، درسته؟ درسته، که بله. جزء مشاغلیه که سازمان تیاره ارزیابیش میکنه و جزء مشاغل فنی به حساب میاد و معمولا هم مشاغل فنی خیلی ظرفیت خوبی برای مهاجرت دارن. بعد یه سوال دیگه که از حضورتون داشتم این که کی وارد خاک استرالیا شدید؟ من به دوستان گفتم که به تازگی مهاجرت کردید و وارد خاک استرالیا شدید، ولی حالا حدودی اگر بخواید بگید تقریبا چند ماهه که اونجا هستی؟ بله ما 4 اپریل رسیدیم، تقریبا یه چند روز دیگه میشه 4 ماه که وارد خاک استرالیا شدیم و بله میشه 15 فروردین خودم 15 فروردین خیلی عمالی ما وارد استرالیا شدیم. بله سیدنی. و الان توی شهر سیدنی هستید. خب خیلی عمالی. بعد به من بفرمایید که در بعد به ورود به استرالیا با چالش خاصی مواجه شدید که بخواید تجربهش رو با ما به اشتراک بذارید. چالش خاصی که واقعیت نه، ما خدا رو شکر همه چیز خیلی به همون خوب پیش رفت و واقعا خیلی با نگرانی اومدیم چون بالاخره خیلی کار سخت و سنگینیه مهاجرت،
ولی خب بله انقدر ما سرچ کرده بودیم، گشته بودیم، پرسجو کرده بودیم، میدونستیم، انگار وقتی رسیدیم یه سری چیزها رو میدونستیم از قبل به خاطر اطلاعات زیادی که کسب کرده بودیم. ولی خب در کل اینکه بخوام بگم چالش خیلی خاصی بود که خیلی اذیتمون کرد، مثلا باهاش به مشکل برخوردیم، نه واقعیت همچین چیزی نداشتیم. برای ما خیلی همه چیز هموار بود راه و خوب پیش رفت. که بخوام چیز خیلی خاصی باشه که بخوام براتون بگم و باهاتون به اشتراک بذارم، نه واقعیت چیز خاصی نبوده. خدا رو شکر، خیلی عمالی. افتتاح حساب بانکی و مدیکر چطور بود؟ شرایط سخت بود براتون یا یه چیز روتین و ساده بود؟ درسته. برای افتتاح حساب ما بانک ANZ رو انتخاب کردیم، اولین بانکی که حساب باز کردیم بانک ANZ بود و شعبه ای که رفتیم اتفاقا یه خانم ایرانی اونجا بود، شانس ما که خیلی برامون کامل همه چیز رو توضیح دادن. ما ترجیح دادیم اولش حساب مشترک باز بکنیم با همسرم، حساب مشترک توی بانک ANZ داشتیم و خیلی همه چیز روتین و راحت بود. میگم چون این خانم اصلا ایرانی بود، ما مشکل زبانم نداشتیم، واقعیت همه چیز رو برامون توضیح دادن، انجام شد و اپل پیمون رو درست کردن که دیگه همه کارمون رو راحت با گوشی تونستیم انجام بدیم و بعد از اونم تقریبا یک هفته بعدم کارتمون صادر شد. فقط موضوعی که بود این بود که مثلا به همون گفته بودن که دلار آمریکا با خودتون بیارید، اینجا بانک قبول میکنه، ولی وقتی که ما بردیم دلارمون رو به همون گفتن که شرایط اینجا الان عوض شده، قوانین متفاوت شده و ما دیگه دلار آمریکا رو قبول نمیکنیم، حتما باید دلار استرالیا باشه که بخوان توی حساب بریزن. مثلا این تنها چیزی درسته. بود که ما باهاش برخوردیم که خب حالا مجبور شدیم خودمون بریزیم و چنج کنیم دلارشون پولامون و انتقال این کنیم. داست. آره فقط این چیزی بود که مثلا حالا قانون عوض شده بود و ما نمیدونستیم و دلار بحث آمریکا با خودمون نبود. مدیکر چطور؟ بحث مدیکرم اونم بیا پروسه بود که تقریبا یک ماه طول کشید تا کارتمون صادر بشه و اینکه خب مثلا حالا یه اطلاعات غلطی که اینجا بچه های اینجا به همون گفته بودن، اینکه بریم خودمون فرم و پرینت بگیریم بعد ببریم پست آفیس دستی ببریم و اینا، در صورتی که اصلا همچین چیزی نیاز نبود. وارد سایت میشی، آنلاین به راحتی پر میکنی، مدارکتو میفرستی و انقدر خودشون دقیق پیگیری میکنن، اگر یه جایی هم شما کار مثلا اشتباه چیز رو پر کرده باشی، اطلاعاتت ناقص باشه، انقدر با تماس میگیرن، ایمیل میفرستن، ازت سوال میکنن، وقت میذارن و اینا که همه چی به راحتی انجام شه. مثلا این هم یه چیز کوچیکی بود که حالا مثلا ما نمیدونستیم، آنلاین میشد انجامش داد. ولی خب مثلا حالا ما مجبور شدیم که پرینت بگیریم و دستی این کار انجام بدیم، البته ما هم بعدش دوباره آنلاین پرش کردیم. ولی خب این هم یه موضوع بود. آره اونم یک ماه زمان برد تا کارتمون صادر شد. اونم ولی نه خیلی پروسه پیچیده ای در واقع نبود. خیلی عمالی. بله. و یه مقدار در مورد شهر سیدنی که دارید الان یه 4-5 ماهیه درش زندگی میکنید، یه توضیح کوچیکی هم در مورد این شهر به ما بدید. شرایط حمل و نقلش، هزینه ها، شرایط درآمدی، چون خب یکی از گرونترین شهرهای استرالیا است و داغ دلتون تازه شد. یه آره توضیح خب در این خصوص هم واقعا اگر بدیم ممنون میشم. حتما سیدنی که خب دیگه واقعا به گرونیش معروفه دیگه، یعنی اصلا همه میگن اینو. حالا مهمترینش بحث خرید خونه و اجاره خونه است که خیلی راجبش حرف و صحبته و بقیه چیزا که دیگه میشه حالا هزینه های روزمره و روتینی که داریم اینجا. واقعیت اینه که درسته اینجا گرونه، اگه بخوایم مقایسهش بکنیم با شهرهای دیگه استرالیا، بله اینجا هم اجاره خونه گرونتره، هم بقیه هزینه ها. ولی خب بعد این نکته هم در نظر بگیریم که به همون نسبت موقعیت شغلی خیلی بهتره، درآمدها بالاتره و من میتونم بگم که اینجا واقعا میخونه دخل و خرج با هم دیگه. یعنی اونطوری نیست که بگیم که الان کار میکنیم نمیتونیم اجاره خونه رو بدیم، خورد و خوراکمون مثلا نمیچرخه. نه واقعیت اینطوری نیست. درسته گرونه اگه بخوایم با شهرهای دیگه مقایسش بکنیم، ولی توی قیاسش خودش با خودش مشکلی نداره از نظر من. و ولی خب آره واقعیت شهر گرونیه، هم از لحاظ حمل و نقل بخوایم در نظر بگیریم، اجاره خونه ها مثلا اجاره خونه که من الان دارم اینجا میدم مثلا واسه خونه یه خوابه، همین اجاره رو ممکنه مثلا توی بریزبین بتونم واسه یه خونه مثلا 3 خوابه بدم، اینطوری اگر رو هم در نظر بگیریم.
اینطوری میشه، ولی خب همین. به همون نسبت موقعیت شغلی درآمد اینا متفاوت میشه دیگه قطعا. این درآمدی که میفرمایید که اینجا دخل و خرجا میخونه، حتما برای مشاغل تخصصیه یا کسی که اولش وارد میشه اگه یه بازه‌ای بخواد یه کار جنرال هم انجام بده، بازم از پس هزینه‌های زندگی برمیاد یا نه؟ درست. خب من خودم الان، حالا دوستانی که هستن توی پیج من میدونم، من الان خودم دارم کار کژوال انجام میدم و الان بله. دارم باریستا، توی حوزه باریستا هستم و این کار دارم انجام میدم و برای همینه که دارم میگم که دخل و خرج میخونه و من واقعا با همین کاری که دارم انجام میدم داره میگذره زندگیمون و مشکلی نیست. و اینکه آره دیگه چی براتون بگم؟ لزومم پس این که حتما باید توی مشاغل تخصصی مشغول به کار بشیم که بتونیم از پس هزینه های زندگی بر بیاییم، حتی در شهر سیدنی که هزینه های زندگی گرونتر از بقیه شهر هست، همچین چیزی نیست. فقط به نظر من با تجربه ای که در واقع به دست آوردیم طی این سالها و طبق آماری که داریم، لازمه که در استرالیا شما کار بکنید. هر کاری، کسی که کار میکنه هزینه های زندگیش در میاد، خصوصا نگران بحثه. ولی خب حتما واسه همین ما به کلاینت ها خیلی توصیه میکنیم که اگر که مجرد هستن که و فرصت ویزای اسکیل ورکر رو دارن، دنبال ویزای تحصیلی نرن که بتونن فول تایم کار بکنن. اگر متأهل هستن و حالا لزوما کسی علاقه داره که درس بخونه، حتما همسرش کار تمام وقت بکنه که به راحتی بتونن از پس هزینه ها بر بیان و به مشکلی بر نخورن. کاملا درسته، بله دقیقا خیلی همینطور. عمالی. بعد در مورد اجاره خونه چطور بود؟ شما از ابتدا که رفتین، مثلا حالا خونه صدای من دارین؟ بله، صداتون میاد. زمانی که وارد استرالیا شدین، مثلا دوستی آشنایی اقوامی داشتین که بخواین برید پیششون، یا از همون ابتدا یه خونه ای رو اجاره کردین؟ شرایط اجاره خونه به چه صورت بود؟ ما از ایران از سایت Airbnb خودمون خونه بوک کردیم، به مدت 1 ماه توی اون خونه بودیم. بعد نه کسی نبود که بخوام برم پیشش بمونیم، اینطور نبود، خودمون خونه بوک کردیم، 1 ماه هم گرفتیم و میخواستیم کمتر بگیریم ولی 1 ماه گرفت. و به نظر من خیلی انتخاب خوبیه 1 ماه برای گرفتن خونه موقت. ممکنه که مثلا شاید مجبور باشیم که ذره هزینه بیشتر آدم پرداخت بکنه، ولی به نظر من میارزه به خاطر اینکه یک عالمه کار بانکی داری، کار اداری داری روزای اول که میرسی، و اینکه اصلا دستت بیاد کدوم منطقه میخوای باشی، کدوم محله رو انتخاب بکنی، بعد تایم کافی داشته باشی. بعد خب اینجا اجاره کردن خونه مخصوصا واسه خونه اولیه، دیگه همه میدونن یه خونه اولی تو استرالیا اصلا بابه، که خونه اولی کم چالش برانگیزه. و اینکه حالا مدل اصلا اینجا خونه اجاره کردن خیلی متفاوته با ایران، واسه ماهایی که میایم از ایران یکم چون قضیه متفاوته، به خاطر همین وقت خونه موقت تو، یعنی خونه ای که از ایران بوک میکنی رو یه تایمی میگیری که خیالت راحت باشه، نخوای استرس بکشی. به نظرم خیلی میتونه مفید باشه، یعنی به نظرم همون بازه 1 ماه میتونه انتخاب خیلی خوبی باشه واسه روز اولی که میرسی. کاملا درست. بعد الان توی همون خونه هستین یا بعد 1 ماه عوض نه کردین؟ ما بعدش عوض کردیم و خونه دیگه گرفتیم. بله. حالا خیلی بخوام عمالی. شرط اجاره خونه هم اگه دوست داشته بله باشین براتون بگم. حتما گرفتن خونه اول اینجا اینطوریه که بعد اینسپکشن بریم دیگه برای بازدید به بله خونه ها. و اینکه میگم متفاوت با ایران به خاطر اینکه فقط مثلا تو هفته 1 روز یا 2 روز اینسپکشن میدن، و اینکه خب مثلا ما روز اول وسیله هم نداشتیم، مثلا یه خونه رو بعد 2 تا خونه توی محله های مختلف همزمان توی 1 ساعت بودن. اینه درست. که میگم چالش برانگیزه که مثلا ما مجبور بودیم که من یه خونه رو برم، مثلا همسرم یه خونه رو بره ببینه، اینطوری بود. و اینکه نکته که خیلی مهمه اینه که خیلی سلیقه‌ای نباید خونه اولو انتخاب بکنی. و اینکه مثلا ما هر خونه که بازدید رفتیم براش اپلیکیشن پر میکردیم، فرم رو میفرستادیم، و
اینکه نشون دادن بنک استیتمنت یا موجودی حسابی که داشتیم خیلی کمک کننده بود برامون. و اینکه ایجنتی که خونه رو بهمون نشون میداد شرایط رو براش توضیح میدادیم که مثلا ما تازه واردیم، تازه رسیدیم، ولی از پس مثلا پرداخت اجاره خونه برمیم. ولی اگه کسی هم بتونه تو همون ماه اول خونه بتونه کار پیدا بکنه که پیسلیپ داشته باشه که مثلا خیلی عالی به راحتی خونه هم میگیره. ولی وقتی کار رو نداشته باشیم اینجور چیزی نکته های کوچیک میتونه خیلی کمک کننده باشه واسه اینکه راحت تر خونه رو بدن. و اینکه ما خودمون پیشنهاد دادیم که اصلا اجاره خونه رو 6 ماهه ببندیم به جای 1 سال. هم صاحبخونه به ما اعتماد کرد، یعنی خیالش راحت شد که ما با 6 ماه میتونیم پرداخت بکنیم، هم خودمون واسه اینکه اگه دوست داشته باشیم محلمون عوض کنیم توی محل دیگه یه شغلی بگیریم که بخوایم نزدیک کارمون باشه، همین یه سری فاکتور بود که خیلی کمک کننده شد برامون که راحت خونه رو گرفتیم. من میتونم بگم فکر کنم ما 4 تا اپلیکیشن پر کردیم، سومیش اوکی شد و خونه رو گرفتیم. خیلی عمالی. بعد یه توضیحی در مورد شرایط شغلی خودتون و همسرتون اگر دوست داشتید به ما بدیدین، که مثلا الان مشغول خودتون که فرمودین که شغل باریستا و در آینده مثلا تو ذهنتون هست که چه کاری انجام بدید و به صورت کلی تخصصتون در چه زمینه، یه چقدر از شغل فعلیتون راضی هستی و شرایط همسرتون، حالا ایشون که با شغل دیزل موتور مکانیک در واقع اقدام کردن و خب اینجا کارشون مرتبط بود، حالا اینکه اونجا هم توی همین زمینه دارن کار میکنن یا مشغول فعالیت دیگه ای هستن، اینم اگر که یه توضیح بدید ممنون میشم. بله حتما. من حوزه تخصصی خودم معماریه و رشته بله. تخصصی معماریه، ولی خب ترجیح هم این بود که زودتر وارد بازار کار بشم، بیشتر با مردم باشم، فرهنگ رو بشناسم، زبانم راحت را بیفته. به خاطر همین ترجیح دادم که با کار کژوال شروع بکنم و به شدت هم ازش راضی ام و مشکلی باهاش ندارم فعلا. ولی خب قطعا این بلند مدت نیست، واسه اولش که آدم میرسه میتونه خیلی انتخاب خوبی باشه و خیلی کمک کننده است واسه ما. و اینکه خب قطعا بعدا وارد بازار کار تخصصی خودم میشم، ولی خب این خیلی بهم کمک میکنه که بشناسم اینجا چی لازم دارن، چی از کار چی میخوان و چی کار باید بکنم. همسرم هم که خب همونطور که شما فرمودین توی ایران هم کارشون اصلا مرتبط بوده و اینکه دیزل موتور مکانیک بوده و اینکه خب ایشون یه چطور یعنی یه مجموعه کامل از همه چیزهایی که مرتبط به موتور دیزل میشه در واقع توی ایران هم داشتن و خب الان همچنان ترجیحشون برای اینه که بیزینس ایرانشون رو به چرخونن و اینکه خب ما دنبال راه اندازی بیزنس اینجا هستیم و ایشون داره تحقیق میکنه که اینجا بیزنس خودشون رو بتونه دوباره راه بندازه و ما با شرکت وایز الاینس در ارتباط هستیم و دارن برای ما سرچ مارکتینگ انجام میدن. منتظریم که با همدیگه به این نتیجه برسیم، ببینیم که چه کاری میتونیم انجام بدیم. فعلا ایشون توی حوزه بیزنسی خودشون هستن و قراره که این کار انجام بدن، ولی توی پرانتز اینو بگم که دیزل موتور مکانیک بازار شغلی به شدت عالی اینجا داره و اینکه خب ما توی سایت‌های کاریابی میگردیم نگاه میکنیم میبینیم که خیلی خواهان داره، خیلی براش درخواست کار زیاده و اینکه یعنی اگر که بخواد وارد این کار بشه به راحتی میتونه جابو بگیره، ولی خب الان فعلا تمرکزش روی راه اندازی بیزنس و بیزنسش که توی ایران هستش روی اونه فعلا. درسته. در مورد راه اندازی بیزینس چی کار کردین تا الان؟ اقدامی انجام دادین؟ ولی ما تا رسیدیم یا 2 هفته بعدش نمایشگاه اکسپو بود که شرکت کردیم. بعد بله خب شرکت های مختلف بودن، حالا فرانچایزینگ و به همه برندها، ولی خب ما رفتیم پیش آقای صداقتی شرکت وایز الاینس با ایشون مشورت کردیم و ایشون بهم گفت خیلی زوده، 2 هفته است رسیدیم، صبر کنید فعلا. و اینکه ولی خب باهاشون در ارتباط هستیم، ازشون مشاوره گرفتیم، باهاشون صحبت کردیم، چیزی که تو ذهنمون بود و کاری که می‌خواستیم بکنیم و یعنی اون بیزنس پلنی که خودمون داشتیم رو براشون توضیح دادیم و میگم حالا منتظریم که برامون سرچ مارکتینگ رو انجام بدن و بهمون اطلاعات رو بدن که در نهایت با هم دیگه به نتیجه برسیم چه کاری برامون بهتره. خیلی عمالی. حالا برای
دوستانی که ممکنه ندونن، من یه توضیح بدم که شرکت وایز الاینس در واقع زیر مجموعه شرکت پرشین مایگرنت که در استرالیا زمینه فعالیتش راه اندازی کسب و کار، خرید بیزینس های آماده و کلا بیزینس کوچینگ هستش. یعنی اگر کسی هدفش این هستش که در استرالیا کسب و کار خودش رو راه اندازی بکنه، میتونه در واقع از این خدمات شرکت وایز الاینس استفاده بکنه و مشاوره بگیره، چون خیلی خیلی تفاوت داره راه اندازی کسب و کار، خرید بیزینس در استرالیا و ایران. زمین تا آسمون با هم دیگه تفاوت داره و شما خیلی جای ریسک ندارید توی یک کشور دیگه. سرمایه‌تون رو تبدیل به دلار کردین و میخواین اونجا یک کسب و کاری رو راه اندازی بکنید، حتما حتما با کسی که متخصصه بهتره که مشورت بکنید. زود تصمیم گیری نکنید، مارکت رو در واقع بررسی بکنید، هم خودتون هم در واقع مشاوره بگیرید که بتونید با یک انتخاب درست یه بیزینس درست راه اندازی بکنید که به سود برسه و بتونید کسب و کار خودتون رو گسترش بدید. خب خیلی عالی. بعد به من بفرمایید که سوال دیگه‌ای که ازتون داشتم، آها، در مورد زبان، اینکه تو ایران چقدر زبان خوندید، چقدر براتون حالا ورود به یک کشور انگلیسی زبان چالش برانگیز بود، راحت تونستید ارتباط بگیرید؟ من خیلی اینو شنیدم از کلاینت ها که میرن استرالیا و سعی میکنن که یه بازه 2 ماهه 3 ماهه حتما وارد یه کار جنرال بشن، جدا از اینکه سریعتر میتونن ورود بکنن به مارکت و همون مواردی که شما بهش اشاره کردید، با فرهنگشون آشنا بشن، با سیستم کار کردن در استرالیا آشنا بشن. یه نکته دیگه که خیلی من شنیدم میگم بحث زبانه، توی کارهای جنرال تر این آشنایی با لهجه در واقع اوزی خیلی راحت تر اتفاق میفته و خیلی به اون زبانشون کمک میکنه. شما تجربتون چی بود در مورد این موضوع؟ درست، دقیقا همین که میگید خیلی نکته مهمیه اینجا. من قبلا به دوستانم گفتم در واقع ما وارد یک کشور مولتی نشنال میشیم که با تنها لهجه عضوی در ارتباط نیستیم، با یک عالم لهجه مختلف در ارتباطیم. حالا چینی ها هستن، هندی ها هستن که به نظر من خیلی سخت‌تر از عضوی هاست متوجه شدن لهجه شون، خیلی لهجه های مختلفه. دقیقا همطور که شما میگین وارد شدن توی کار جنرال، مخصوصا مثلا کاری که من هستم، چون خیلی با آدم ما در ارتباطیم و اینکه آدما خیلی دوست دارن که باهاشون صحبت کنی، وارد بحث بشی، خیلی کمک کننده است. هم لیسنینگ رو خیلی کمک میکنه، همین که با صحبت‌های روزمره آدما خیلی بیشتر آشنا میشی. ولی خب در کل بخوام بگم ما تو ایران کم زبان نخوندیم، واقعیت ما مداوم زبان رو داشتیم. حالا آزمون PTE دادیم برای پروسه کاریمون اون به کنار، ولی زبان جنرال رو همزمان داشتیم، زبان رو میخوندیم. ولی خب وقتی وارد میشی یه کوچولو متفاوته، ولی اونطوری هم نبود که از شوکه بشیم، هیچ رو متوجه نشیم، خیلی سخت باشه، نه واقعیت، چون میگم خیلی اینجا مولتی نشناله و تقریبا اکثر آدم ها زبان دومشون انگلیسی و اینکه آره خیلی میتونی راحت با آدم ارتباط بگیری، یعنی اونطوری نیست که خیلی راجبش نگران باشی، ولی نمیتونم هم بگم که نه خیلی هم راحته، ولی باید براش وقت گذاشت. میگم ما خیلی زبان رو خوندیم، مداوم باهاش در ارتباط بودیم، یعنی زبان جنرالمون به شما قطع نشد، ولی در درست. کل تجربه سختی نداشتیم از زبان. همین احتمالا یکی از دلایلی که حالا به قول فرمایش خودتون شوکه نشدید این بوده که زبانتون رو در ایران تقویت کردید، به یه لول خوبی رسوندید و بعد وارد استرالیا شدید. چون واقعیت اینه که آزمون PTE و گرفتن نمره لازم برای این پروسه یک بحث، صحبت کردن و ارتباط برقرار کردن با افراد دیگه و به خصوص کارفرما و افرادی که توی محل کارتون هستن یه بحث دیگه است. یعنی من خودم به شخصه به تمام کلاینتام این توصیه رو میکنم که بعد از اینکه نمره زبان رو به ما ارائه دادن و دیگه وارد صفحه دعوتنامه شدن، تمام تلاششون رو برای در واقع
یادگیری زبان محاوره ای انجام بدن. حالا میتونن کلاس های فری دیسکاشن شرکت بکنن یا حتی پادکست های استرالیایی گوش بکنن، یعنی دائم با این زبانه در ارتباط باشن، به خصوص بحث لیسنینگشون رو قوی بکنن که به چالش کمتری بخورن. خب طبیعتا توی محیط بودن هم یه درصد کمی کمک میکنه که گوش عادت بکنه به اون داستان، ولی بیس زبان باید قوی باشه، این اصلا شکی درش نیست. خیلی عالی. بعد حالا من هم میتونم الان یه توضیحی در مورد پروسه اسکیل ورکر مختصر بدم، هم میتونیم بریم سراغ سوالات اول، سوالات که دوستان پرسیده بودن، بعد در نهایت این توضیحات رو بدم، هر جور که شما صلاح میدونید. میخوام از سوالات رو بپرسیم که حتما. دیگه در نهایت شما نور توضیح بدین و یه جنبندی داشته باشیم که خیلی باشه حتما میشه. پس بریم سراغ سوالات. اولین سوالی که از من پرسیدن به نظرم خوب بود این که در رابطه این که از پرسیدن که واقعا نگران اینن که کار یک نفر با حقوق معمولی میتونن امورات خانواده پنج نفر رو بگذرنن یا نه. تو کنو با خودم جواب دقیقا شما جواب بدین شاید اصلا بهتر باشه. واقعیتش اینه که با یه حقوق معمولی نه نمیتونن یک نفر کار بکنه و پنج نفر رو بتونن بگذرونن و خیلی سخت میشه. به نظر من حداقل لازمه که دو نفر توی خانواده پنج نفر کار بکنن. شاید اگه یه کار تخصصی باشه با یه درآمد بالا بشه، ولی با یه حقوق معمولی که بخواد پنج نفر، مخصوصا سیدنی، من بعید بدونم. یعنی کاملا خیلی سخت باشه. کاملا. خب سوال بعدی، ویزای مهارتی حتما نیاز به مدرک دانشگاهی داره یا فنی حرفه‌ای هم کافیه؟ یه بار دیگه میپرسیم ببخشید. نخواهش. برای ویزای مهارتی اسکیل ورکر حتما نیازه که مدرک دانشگاهی داشته باشند یا فنی حرفه‌ای کافیه؟ ببینید ویزای اسکیل ورکر ویزاییه که از اسمش هم مشخصه، تمرکز بر روی شغل و تخصص شماست، ولی یه سری در واقع ریکوایرمنت ها و مدارکی مورد نیاز هست. در مورد یه سری از مشاغل، داشتن حداقل یک کاردانی معادل استرالیا یا حداقل یک لیسانس معادل استرالیا لازمه. در بعضی مواقع مدرک دانشگاهی حتما باید مرتبط با سوابق شغلی باشه، ولی در مورد مشاغل فنی مثل جوشکاری، تراشکاری، کابینت سازی، آشپزی، شیرینی‌پزی، اینا مشاغلی هستن که داشتن مدرک دانشگاهی الزامی نیست. یعنی شما صرفا با داشتن مهارت و اثبات این تخصصتون میتونید یک اسسمنت مثبت بگیرید و اتفاقا معمولا با کف امتیاز و معمولا با آیلتس 6% که بقیه امتیازا برسه، کسانی که توی این حوزه ها تخصص دارن میتونن مهاجرت بکنن. منتها در نظر داشته باشید که مشاغل فنی یک بحث مصاحبه تصویری دارن که لازمه که هم به شما، هم در واقع شما به اون تخصصتون تسلط کافی داشته باشید، هم زبان رو در حدی تسلط داشته باشید که بتونید توی اون مصاحبه تصویری یه حدود 2 ساعتی با اون آفیسر انگلیسی زبان صحبت بکنید و به سوالاتشون پاسخ بدید. پس این که الزاماً نیاز به مدرک دانشگاهی داره یا نه خیلی بستگی به شغل شما داره که باید بررسی بشه. درست. خیلی هم عالی. سوال بعدی این که شرط کار و درآمد برای یک مربی ورزش رزمی خوبه، آیا استقبال میشه یا نه؟ ببینید با توجه به وسعتی که استرالیا داره و جمعیت کمی که داره، میتونم بگم تمامی تخصص ها اونجا میتونن کار برای خودشون پیدا بکنن. حالا ممکنه که در یک زمینه ای لازم باشه که شما سرتیفیکیتی بگیرید، دوره‌ای بگذرونید، یه مدرکی به پرونده خودتون اضافه بکنید، به رزومه خودتون اضافه بکنید، ولی شغلی نیست که ما اصلا بگیم که در استرالیا اصلا کلن بهش هیچ نیازی وجود نداره. ولی کلن اینو برای تمامی مشاغل عرض میکنم، هر کسی که میخواد بدونه که شغلش در استرالیا چقدر خواهان داره، چقدر براش تقاضا وجود داره و چه سطح درآمدی میتونه داشته باشه، باید وارد سایت های کاریابی بشه. سایت های مثل سیک یا ایندید
سایت های کاریابی هستن که شما هر شغلی که مد نظرتون هست، تخصص خودتون رو توی اون بخش سرچش وارد بکنید و سرچ بکنید، هم مواردی که اون در واقع کارفرما یا هایرینگ منیجر مد نظرش هست رو اونجا میتونید ببینید که آیا لازم مده که به پروندهتون به رزومتون اضافه بکنید یا نه، یا مثلا چند سال سابقه کار در واقع توی اون شغل مد نظر هست، و سطح درآمد. یه میانگین درآمدی معمولا میزنن که حالا به صورت ساعتی، ماهانه یا سالانه چقدر این شغل میتونه درآمد داشته باشه. پس جواب این سوال رو توی سایت های کاریابی میتونید چک بکنید. خیلی هم عالی. درست. با نمره خالص 60 مهندسی عمران شانس ویزا شدن دارن؟ مهندس عمران اگر منظور کد شغلی سیویل انجینیر هست الزاماً و بحث تخصصه نیست، چون خب عمران زیرشاخه‌های متفاوتی داره و چندین کد شغلی میشه براش اقدام کرد. اگر دقیقا منظور سیویل انجینیر هست، به نظر من باید افزایش امتیازی داشته باشن. اگر راهی بر افزایش امتیاز دارن از طریق زبان، اگر که حالا متأهل هستن، اسس همسر، نمره زبان همسر، ناتی، به امتیازاتشون اضافه بکنن. چون ببینید رقابت دیگه، 60 خالص عملا برای 190 و 491 امکان اقدام داره و شانس 189 رو کلا نداره، و خب توی این صف رقابت هر کسی که امتیازش بالاتر باشه شانسش هم بیشتره. پس اگر امکان شانسش وجود داره، نه که وجود نداشته باشه، ولی ممکنه مدت زمان بیشتری مجبور بشید که توی صف دعوتنامه منتظر بمونید تا کسایی که امتیازشون بالاتره دعوتنامه بگیرن و بعد نوبت به شما برسه. درست. سوال بعد این که اگر کسی ویزای 491 از استرالیا غربی بگیره، بخواد جیلانگ زندگی کنه، بعد 3 سال برای تبدیل به اقامت دائم مشکلی براش پیش میاد یا نه، یا بعد مدرک خاصی تهیه بکنه که چرا توی همون استرالیا غربی نمونده؟ ببینید توی ویزای 491 شما یک شرط دارید، اونم زندگی و کار در مناطق ریجنال. جیلانگ هم جزء مناطق ریجنال به حساب میاد و مشکلی از این بابت وجود نداره. ولی ما همیشه به کلاینت هامون توصیه میکنیم، چه در مورد 190 که تعهدش اخلاقیه و چه در مورد 491، بهتره که یه سری مدارک ارائه بدید مبنی بر این که میخواستید که توی همون ایالتی که بهتون دعوتنامه داده زندگی بکنید، ولی مثلا فرصت شغلی بهتری توی یه شهر یا یه ایالت دیگه براتون وجود داشته، یا اقوامی توی شهر یا ایالت دیگه دارید که مثلا میتونستن ساپورتتون بکنن و به همین خاطر رفتید اونجا. ولی اصولا شرط 491 برای تبدیل شدنش به اقامت دائم اینه که شما 3 سال از 5 سال در 3 شهر پر جمعیت ملبورن، سیدنی و بریزبن نباشید و جیلانگ جزء مناطق ریجناله و مشکلی ایجاد نمی‌کنه. درست. سوال بعدی این که حداقل امتیاز برای رشته شیمی رو میخواستن. اگر منظور از شیمی شغل کمیست هستش و مهندس شیمی نیست، احتمالا شغل کمیست جز مشاغلیه که خوب دعوتنامه میگیره، شانس خیلی خوبی داره و به نظر من با کف امتیاز، یعنی همون 65 مثلا خالص هم میتونه شانس داشته باشه. ولی هیچ وقت در مورد هیچ کد شغلی، نه من نه بقیه کارشناسان پرشین مایگرنت، هرگز تو جلسات مشاوره نمیگیم که این امتیاز کافیه برای این شغل. شما هر آپشنی که برای افزایش امتیاز دارید رو ازش استفاده بکنید که توی این صفحه رقابت زودتر انتخاب بشید، زودتر دعوتنامه‌تون رو بگید و برید توی پروسه لاجمنت. ولی شغل کمی صفحه شلوغ نیست و معمولا از سمت استرالیا ظرفیت خوبی بهش اختصاص داده میشه. درست. در مورد ظرفیت جدید ایالت ها قوانین میخواستم بدونن، و اینکه اینم این سوال بعدی هم مرتبط به همینه، دوتاشو با هم میپرسم که همزمان جواب بدید، و اینکه کلا در مورد مهاجرت کاری و ویزای کاری توی استرالیا میخواستم بدونم. این همون چیزیه که میخواستم آخر لایو بهش اشاره بکنم، ولی حالا چون پرسیدن من همینجا توضیحاتش رو خدمتتون میدم. ببینید ویزای اسکیلد ورکر به چند دلیل بهترین مسیر مهاجرتی استرالیا به حساب میاد. اولین و مهمترینش بحث
مبرون به صرفه بودن در واقع این نوع مهاجرت و امکانات و شرایطی که در استرالیا به شما میده. مثل چی؟ اینکه شما به همراه خانواده یعنی همسر و فرزندان همزمان دعوتنامه و ویزا میگیرید و ورودتون همزمانه. اجازه کار تمام وقت دارید از بعد به ورود در هر حوزه‌ای که مد نظر خودتون باشه. اجازه ورود و خروج به داخل و خارج استرالیا به صورت نامحدود دارید. بیمه خدمات درمانی رایگان دارید و تحصیل رایگان فرزند. این شرایط و امکاناتیه که این ویزا به شما میده. و نکته مهمی که وجود داره اینه که توی ویزای اسکیلد ورکر شما میتونید در یک بازه 4 ساله پاسپورت خودتون رو بگیرید و همونطور که میدونید امسال اعلام کردن همین چند روز پیش که استرالیا در رتبه 5 قرار گرفت به لحاظ معتبرترین پاسپورت و شما به بیش از 180 تا کشور بدون دریافت ویزا میتونید سفر بکنید. این مزیتاییه که ویزای اسکیلد ورکر در واقع برای شما داره. و نکته‌ای که وجود داره چیه؟ امسال که از ابتدای جولای سال مالی جدید استرالیا شروع شده، استرالیا اومد ظرفیت‌هاش رو برای ویزای اسکیل ورکر اعلام کرد و ظرفیت همونطور که اول در واقع صحبتام عرض کردم خدمتتون، ویزای 189 یک کاهش ظرفیتی داشته ولی ویزای 190 و 491 هر دو ظرفیت‌های در واقع ایالتی افزایش داشته و در واقع کسایی که برای ویزاهای ایالتی دارن اقدام میکنن خیلی شانس خوبی میتونن داشته باشن. امسال ویزای 190 16500 ظرفیت داره و حالا این مجموع ایالت هست، من به تفکیک دیگه تکرارش نمیکنم و 9760 ظرفیت هم برای 491 در نظر گرفته شده که نسبت به پارسالی افزایش خیلی خوب داشته. یعنی مجموعاً 26260 ظرفیت فقط برای 190 و 491 در نظر گرفته شده که خیلی میتونه گزینه خوبی باشه. الان ایالت‌ها لیستاشون رو اعلام کردن و هنوز راند اولین راند برگزار نشده ولی بهترین زمان برای شروع پروسه اسکیلد ورکره، هم به خاطر اینکه الان تازه میخوان شروع بکنن و دعوتنامه ها رو بدن، هم یه نکته دیگه وجود داره، سال آینده که انتخابات استرالیا است احتمال اینکه لیبرال ها سر کار بیان وجود داره و ممکنه پروسه اسکیل ورکر کنتر بشه، پس حتما از این فرصت استفاده بکنید. اگر فرصتتون رو هنوز شروع نکردید و استارت پروندهتون رو نزدید، سریع اسسمنتتون رو بگیرید، نمره پیتیتون رو ارائه بدید و وارد صفحه دعوتنامه بشید و از این فرصت استفاده بکنید. این توضیحات اسکیل ورکر. خیلی هم عالی. سوال بعد این که اگه تحصیلات نداشته باشیم و حرفه خاصی بلد نباشیم چجوری میشه مهاجرت کرد به استرالیا؟ خب نمیشه، یعنی بدون هیچ حرفه و بدون هیچ تخصصی نمیتونید از این طریق وارد خاک استرالیا بشید، مگر اینکه برید تخصصی رو در یکی از شغل‌هایی که استرالیا بهش نیاز داره کسب بکنید، مثل همون مشاغلی که خدمتتون عرض کردم که بدون مدارک دانشگاهی میتونید براش اقدام بکنید، ولی حتما باید یاد بگیرید چون اون مصاحبه تصویری کاملا تخصص شما رو به چالش میکشه و صرف این که مثلا من برم دوره‌ای رو در فنی حرفه‌ای مثلا دوره کابینت سازی بگذرونم بعدش بیام اقدام بکنم نیست. برید حتما یک در واقع تخصصی رو که استرالیا بهش نیاز داره رو یاد بگیرید، زبانتون رو تقویت بکنید و حتما اقدام بکنید، برای اینکه حالا بدونید که چه مشاغلی مد نظر استرالیا است و با شرایط شما کدومش بهتره. پیشنهاد اینه که با ما تماس بگیرید، یه مشاور تخصصی در خدمتتون باشه. درست. پرسیدن که همسرش معلم زبان انگلیسی هستن توی مؤسسه خصوصی و 14 سال هم سابقه کار دارن، 41 سال سنشونه، میتونن اقدام بکنن یا نه و مدرک تحصیلشون هم فوق لیسانس هستش؟ خب ببینید، شغل مدرس زبان انگلیسی جز مشاغلیه که شانس مهاجرت به استرالیا رو داره. شرایط سنی اسکیلد ورکر هم تا زمان ورود به 45 سالگیه، پس به لحاظ سنی شانسش رو دارن.
در مورد مدرک دانشگاهی، کسی که میخواد به عنوان مدرس زبان انگلیسی اقدام بکنه حتما حتما باید مدرک دانشگاهی تیچینگ داشته باشه. یعنی اگر من لیسانسم مترجمی، فوق لیسانسم ادبیات زبان انگلیسی، نمیتونم اقدام بکنم، حتی اگه 14 15 سال سابقه تدریس زبان داشته باشم. یا باید لیسانسم دبیری یا آموزش زبان باشه، یا ارشدم که بتونم برای این کد شغلی اقدام بکنم، ولی شانس خوبی دارم. پس تحصیلات باید مرتبط باشد. بله، خب سوال بعد این که هزینه هایی که خودتون میگیرید رو میخواستن و اینکه صف شغلی خلوته یعنی چی؟ منظور از این حرف چیه؟ در مورد حق الوکالهی که شرکت دریافت میکنه، که خواهشم اینه که حتما با شرکت تماس بگیرید. بسته به کیستون، مجرد هستید، متأهل هستید، در طریق چه سازمانی میخواهید اقدام بکنید، یه مشاوره کامل در خدمتتون باشیم و هزینه خدمتتون توضیح بدیم. در مورد اینکه معنیش چیه که صف شغلی خلوته، ببینید استرالیا در واقع مثل بقیه کشورها شاید خیلی نیست. استرالیا برای هر شغلی صف جداگونه خودش رو داره، یعنی همه افراد با هم رقابت نمی کنن. مهندس عمران داره با مهندس عمران رقابت میکنه، کسی هم که مثلا کابینت سازه تو صف کابینت ساز است. یه سری از شغلا از در واقع افرادی که براش اقدام کردن تعدادشون زیاده و صف شلوغیه، یعنی از این سمت تعداد افرادی که تقاضا دادن زیاده و شاید از سمت استرالیا تعداد افرادی که انتخاب میشن کمتره و این صف شلوغی به حساب میاد. یه وقتی هم یک شغلی اونقدری متقاضی نداره، یعنی اونقدری درخواست کننده نداره و صفش خلوتره. این که وارد یک در واقع صف درست بشید که بتونید از فرصتاتون درست استفاده بکنید، حتما نیاز به تجربه و یه مشاوره تخصصی داره، چون شما یک بار فرصت دارید برای اقدام کردن و انتخاب کد شغلی درست به نظر من مهمترین بخش این پروسه است. آره واقعا خیلی مهمه. قبل از اینکه اقدام به بستن قرارداد بکنن، میگن که باید حتما نمره زبان داشته باشن. نه اصلا شما برای هیچ کدوم از مشاغل قبل از اینکه بخواید قرارداد ببندید نیاز به نمره زبان ندارید. یه سری از سازمان های ارزیابی کننده در مرحله ارزیابی نیاز به نمره زبان دارن، که اونم در کنارش تا ما بیایم مدارک کاری و تحصیلی شما رو جمع آوری بکنیم یه زمانی میگیره که توی اون بازه میتونید برای زبان آماده بشید. مثلا مشاغل مهندسی در مرحله اسسمنت نیاز به نمره زبان دارن، یا آیلتس 6 در هر 4 مهارت یا PTE 50 باید داشته باشید. ولی بسیاری از مشاغل، میتونم بگم که 70 80 درصد مشاغل اصلا در مرحله اسسمنت نیازی به نمره زبان ندارن، و از اونجایی که پروسه جمع آوری مدارک و ترجمه و گرفتن اسسمنت حدودا یه بازه بین 4 تا 6 ماه هست، شما حداقل بین 4 تا 6 ماه فرصت دارید که نمره زبان ارائه بدید. ضمن اینکه بعد از دریافت اسسمنتتون، بسته به اعتبار اسسمنت که معمولا بین 2 تا 3 ساله، عملا هر وقتی که نمره زبان ارائه بدید وارد صف دعوتنامه میشید. پس اگر از من بپرسید که بازه ارائه نمره زبان کیه، من میگم از حدودا 5 6 ماه بعد از شروع پروسه‌تون، بعد از بستن قراردادتون تا 3 سال. ولی هر چه از زودتر این نمره زبان رو بدید، زودتر وارد صفحه رقابت میشید و پروسه‌تون سریعتر انجام میشه. درست. گفتن که با نمره 50 پی تی و اسسمنت مثبت، آیا شانس دریافت ویزای 491 و 190 رو دارن یا حتما باید 65 بگیرن؟ چون کد شغلیشون رو نگفتن که برای چه شغلی اقدام کردن، راستش خیلی نمیتونم جوابی به این سوال بدم، به خاطر اینکه باز این خیلی بستگی داره که اون شغلی که براش اقدام کردی شانس دعوتنامهش چطوره، معمولا با چه امتیازی دعوتنامه میگیره و توی چه صفی در واقع الان شما قرار دارید. اگر شغلیه که صف رقابتی زیاده، ممکنه که بله لازم باشه که پیتی 65 تون رو بگیرید، هرچند که ما تقریبا به همه توصیه میکنیم که پیتی 65 رو تارگت بکنن. حالا
اول یه پیتی 50 بدن، وارد صف دعوتنامه بشن اگر امتیازشون میرسه، ولی حتما به فکر ارتقاء این نمره زبانه باشن، چون گاهن ایالت ها خودشون شرط آیلتس 7 یا پیتی 65 رو میذارن. مثلا ایالت میگه من فقط به کسایی دعوتنامه میدم که حداقل مثلا 3 سال سابقه کار اسس شده و پیتی 65 داشته باشن. اون موقع شما این شانس رو از دست میدید. نحوه پیدا کردن شغل رو میخواستم بدونم. ببینید، پیدا کردن کار در استرالیا معمولا از طریق سایت های کاریابی و لینکدین و اینها قابل انجامه. توی دوره اسکین مکسی که خدمتتون گفتم ما به این موضوع به صورت کامل و جامع میپردازیم. اگر که دوست داشته باشید میتونید ثبت نام بکنید. حدوداً 4 الی 5 جلسه 2 ساعته در خدمتتون خواهیم بود که یه بخش در واقع بزرگیش در خصوص رزومه و کاریابیه. نوشتن رزومه در ایران و استرالیا تفاوت‌های خیلی زیادی با هم دیگه دارن و ما به شما نکاتی رو آموزش میدیم که بتونید رزومتون رو از همینجا آماده بکنید و اصلا نحوه اینکه چجوری دنبال شغل بگردید رو بهتون آموزش میدیم. توی رزومه چه مواردی باید بهش اشاره بشه، چه مواردی نیازی نیست اصلا بهش اشاره بشه، چون کارفرما در استرالیا یا اون هایرینگ منیجر 6 ثانیه برای رزومه شما در ابتدا وقت میذاره. اصلا اولش که با یک در واقع نرم افزار جاب اسکن ممکنه که اون مواردی که مد نظر هست رو اگه بهش اشاره نکرده باشی تو صفحه اول رزومتون، اصلا نرم افزار این رزومه رو بذاره کنار. اینا مواردی هستش که توی دوره اسکین مکس ما به صورت کامل بهش پرداختیم. بخش رزومه رو بنده خودم تدریس خواهم کرد و پیشنهادم این هستش که حتما از این در واقع دوره استفاده بکنید. خیلی بهتون کمک میکنه که تو بازه زمانی کمتری در استرالیا بتونید وارد بازار کار بشید و شغل خودتون رو پیدا بکنید. من خودم فراموش کردم که بگم، من خودم شرکت کرده بودم این دوره رو و خیلی خیلی واقعا به درد بخور بود. آره خیلی کمکم کرد. آیا ویزای جاب آفر یا همون اسپانسر شغلی واسه اقوام درجه 1 قابل اجرا هست؟ ببینید، یکی از شرط های جاب آفر گرفتن اینه که هیچ آشناییتی بین کارمند و کارفرما نباشه. یعنی اون کارفرما داره با تمام مدارک اثبات میکنه که من فرد مد نظرم رو با اون ویژگی هایی که در واقع حالا شرکت یا اون کمپانی نیاز داره نتونستم از خاک استرالیا پیدا بکنم و دارم مثلا یک فردی رو از یک کشور خارجی جذب میکنم. اینه که بعید بدونم بتونید از این مسیر استفاده بکنید، چون اگه اینطوری بود خیلی راحت‌تر میشد این کار انجام دید. یعنی به هر حال یه سری افراد هستن که اقوامشون از قبل رفتن استرالیا یا کانادا، اونجا یک کمپانی، شرکتی، بیزینسی راه اندازی کردن و اینطوری میتونستن همه اقوامشون رو اسپانسر بکنن و ببرن، ولی نه، واقعیتش هیچ ارتباطی بین کارمند و کارفرما نباید وجود داشته باشه. نباید باشه. سوال بعدی راجع به مدرک زبانه، اینکه مدرک زبان استرالیا رو میخواستم بدونم و اینکه آزمون ناتی سخته چون منابع کمی براش هست واسه مطالعه. آزمون زبان استرالیا آیلتس جنرال و اکادمیک، تافل، پی تی ای، سی ای ای و او ای تی رو میپذیره که محبوب ترینشون همون پی تی ایه به خاطر تکنیک محور بودنش و اینکه هوش مصنوعی آزمون رو تحصیل میکنه. شما با لول مثلا اینترمیدیت یا آپر اینترمیدیت به راحتی میتونید معادل 7 آیس رو در پی تی ای بگیرید و چون استرالیا آزمون زبان رو ایچ اسکیل میخواد، گرفتن رایتینگ 7 توی آیس واقعا کار سختیه و معمولا 95% یا حتی میتونم بگم 98% متقاضیان مهاجرت به استرالیا برای اسکیل ورکر میرن سراغ پی تی ای. پس قطعا پی تی داره بهتر جواب میده و توصیه من همیشه پی تی هستش. در خصوص ناتی، ناتی آزمون ترجمه شفاهی انگلیسی به فارسی و فارسی به انگلیسیه که قبلا فقط در خاک استرالیا به صورت حضوری برگزار میشد. بعد از کرونا آنلاینش کردم و هر کسی میتونه در واقع از خونه این آزمون رو بده. معمولا سلف استادی میکنه، یعنی من خیلی نشیدم کسی واسه این ناتی کلاس خاصی بره یا مثلا معلم خصوصی بگیره. در مورد متریال ناتی پیشنهادم این هستش که از گروه پی تی ای لاین یا پی تی ای سلف استادی کمک بگیرید. فکر میکنم در مورد ناتی بتونم به شما یه
یک منبع خوب معرفی بکنن که خودتون بخونید. درسته. و اینکه پرسیدن که صد ویزای 190 رو دارن و 14 ماهه که لانچ کردن و ویزاشون نیومده، یعنی چرا انقدر طول کشیده و ویزاشون صادر نمیشه؟ الان توی حالا این که اصلا خب براش زمان مشخصی وجود نداره، همونطور که شما هم فرموده بودید، به این سوالات دقیق نمیشه واقعا پاسخ داد، ولی توی ویزاهایی که ما اخیرا داریم معمولا تو الان تو بازه 16 ماهه داره ویزاها میاد، یعنی احتمال خیلی زود خبر ویزاشون رو دریافت میکنن انشاءالله. درست. من با اینکه گفته بودم که نپرسید چرا ویزا و اسسمنت و دعوتنامه صادر نمیشه، ولی داشتیم بازم که چرا چقدر زمان میبره که اسسمنتشون بیاد. آره این انتظار آخه واقعا هم سخته واسه ما، هم کاملا قابل درکه. اسسمنت بازه زمانیش تقریبا مشخصه، حالا نمیشه دقیق گفت، ولی مثلا بستگی داره به سازمان ارزیابی کننده. الان مثلا سازمان TRA برای مشاغل MSA یه چیزی حدود 6 ماه میانگین زمان میبره، ولی سازمان بت اسس بین 1 تا 3 ماه. ما مثلا توی هفته گذشته اسسمنت 20 روزه داشتیم، فست ترک هم نبود، نرمال سابمیت کرده بودیم و 20 روزه اسسشون اومد. اینکه اسسمنتتون چرا نمیاد بستگی داره، اولا که اسسمنت به هر حال نتیجهش میاد، یعنی چیزی نیستش که خیلی بخواید براش منتظر بمونید. معمولا توی خود اون سایت سازمان ارزیابی کننده بازه بررسی یا اون پروسسینگ تایم رو به صورت حدودی اعلام کردن. بستگی داره که سازمان ارزیابی کنندهتون کدوم سازمان باشه. درسته. نوشتن که 8 سال ببخشید رشته علوم آزمایشگاهی هستن، 8 سال سابقه کار توی بیمارستان دارن و میخوان بدونن که اونجا میتونن کار پیدا کنن و اینکه چطوریه شرایطشون. خب همون توضیحی که در مورد اون دوست عزیز دادم رو مجدد خیلی کوتاه بگم، وارد سایت های ایندید و سیک بشید، شرایط کاری در استرالیا رو به این صورت چک بکنید، ولی کلا کسانی که علوم آزمایشگاهی خوندن از طریق کد شغلی مختلفی میتونن اقدام بکنن و شانس گرفتن دعوتنامه و ویزاشون هم خیلی بالاست. ولی اینکه در استرالیا بتونن در همون تخصص خودشون از همون ابتدا کار بکنن بستگی داره دقیقا چه کد شغلی باشه. اصولا کسانی که در رشته های پزشکی و پیراپزشکی فعالیت کردن نیاز دارن که در استرالیا یه سری دوره ها رو بگذرونن، آزمون ها رو شرکت بکنن تا مدارکشون رجیستر بشه، بعد بتونن وارد بازار کار بشن. درسته. و آخرین سوالی که داشتم که خیلی از من پرسیدن که الان دیدم مثل اینکه خیلی ویزای 482 اگه اشتباه نکنم خیلی زیاد شده، ویزای اسپانسر کارفرمایی، و خیلی از من زیاد این رو پرسیدن که میتونن اعتماد بکنن یا نه. خواستم شما یه توضیح راجع به این ویزا بدید. ببینید ویزای 482 همونطور که فرمودیم ویزای جاب آفره که موقته. دلیل این که انقدر محبوبه اینه که در واقع محدودیت سنی نداره، نمره زبان بالا نمیخواد و معمولا هم خیلی زود ویزاش صادر میشه. پروسه خیلی ساده ای نیست واقعیتش، یعنی پیدا کردن یک اسپانسری که مورد تایید اداره مهاجرت استرالیا باشه خیلی کار ساده ای نیست، ولی جز خدمات شرکت ما هست. خیلی بستگی داره که شما در چه حوزه تخصص دارید و پیدا کردن اون کارفرما در حوزه تخصصی شما یه موضوعی که حتما نیاز داره که یک تیم این کار رو انجام بده. به هیچ عنوان انقدر ساده نیستش که از طریق مثلا یک آشنا یا یک دوست بشه این کار رو انجام داد، ولی ویزای جذابیه میگم، چون محدودیت سنی نداره، نمره زبان بالا نمیخواد و پروسسینگ تایمش هم نسبت به بقیه ویزاهای اسکیل ورکر خیلی کوتاه‌تره، خیلی مورد استقبال قرار گرفته. حتما با ما تماس بگیرید دوستانی که برای ویزای 482 تمایل دارن اقدام کنن، و 186 که حالا نوع دائم این ویزاست ولی تا 45 ساله یا آیلتس 6 و یه اسسمنت نیاز داره، ولی خب از ابتدا پیارتون رو میگیرید. این جزء خدمات شرکت ما هست. پیشنهادم اینه که با ما تماس بگیرید، من و همکارانم شرایطتون رو دقیق بررسی بکنیم، تخصصتون رو بررسی بکنیم و راهکار لازم رو خدمتتون بدیم. خیلی هم
سوالی من سوالایی که فکر می کردم که کلی باشه و میتونیم یه جواب کلی بدیم که بقیه هم پوشش بده رو انتخاب کردم ازتون پرسیدم و سوالای من تموم شد. اگر شما هم دیگه سوالی نداریم میتونیم لایو رو تموم کنیم که خیلی هم طولانی حتما نشه. حتما خیلی ممنونم ازتون خانم طناز که دعوت منو پذیرفتین. خیلی خوشحالم که به عنوان عضوی از تیم پرشین مایگرنت افتخار اینو داشتیم که کارهای اسسمنت دعوتنامه و ویزای شما رو انجام بدیم. خیلی خوشحالم که شما رو توی استرالیا دارم میبینم، شاهد موفقیتتون هر روز از طریق استوریا و پستاتون هستیم و امیدوارم که هر جا که هستید موفق باشید، همیشه خوش باشید و ممنون از اینکه وقتتون رو در اختیار تیم پرشین مایگرنت گذاشتید. خیلی ممنونم از شما و افتخار بود که با شما صحبت سلامت بکنم و واقعا باشید. ازتون هم از شما از همه کارشناسایی که کار ما رو به بهترین شکل انجام دادن واقعا ممنونم. خیلی لطف کردین و خیلی خوشحال شدم که دوباره دیدمتون. امیدوارم که مفید سلامت باشه باشید. این لایو برای همه کسایی که تو این پروسه هستن و تازه میخوان شروع بکنن. امیدوارم که همه موفق باشن و واقعا به این دستاورد جذاب برسن. خیلی ممنونم از شما، قربون متشکرم، شما، شب خیلی مرسی، خوبی داشته باشین. لطفا روزتون بخیر، قربون شما، قربان شما، خدا خدا نگهدار.